یا قرار در مورد جوین ها صحبت کنیم توی نرم افزار تبل و دسکتاپ. ما دو مدل جوین داریم، جوین فیزیکال و جوین لاجیکال. جوین فیزیکال بخشیه که شما میتونید با دو تا جدول رو با همدیگه ارتباط بدی و جوین بدی و از اون حالت جوین ها استفاده کنی: inner join, left join, right join, full outer join. از اینا میتونید استفاده بکنید توی جوین فیزیکال. توی جوین لاجیکال داستان زر متفاوتی، یعنی یک ریلیشن ایجاد میشه بین جداولتون، یه نقاط ضعف و قوتی داره که با همدیگه جلوتر. من امیر هنرمند هستم. امروز قراره کامل باز کنیم ببینیم جوین ها توی نرم افزار تبل و دسکتاپ چجوریه، کدومش بهتره، کدومش رو باید استفاده کنیم، کدومش رو نباید استفاده کنیم. بریم زودتر این موضوع رو با هم بررسی کنیم. ما یه بخشی داریم، خب یک جدول به صورت کامل اینجا وجود داره که میبینید به علاوه که روش کلیک میکنید اینجا یک ارتباطی میتونید ایجاد بکنید. من به محضی که بخوام یک جوین فیزیکالی ایجاد بکنم یه دابل کلیک میکنم، میبینید که کادر به صورت کامل باز میشه. خواستم روی ضبط کلیک میکنم، دوباره میبندمش، بازش میکنم. من قرار اوردرم رو با پیپلم ارتباط بدم، یعنی یک جوینی میخوام بزنم، یک اینری میخوام بگیرم ازش، یک خروجی میخوام که این دوتا جدول فقط اونایی که مشترک هستن رو به من برگردونه. خب من اینجا بر اساس پرایمری کی هایی که وجود داره باید عمل بکنم. اینجا پیپل رو میکشم و روی صفحه قرار میدم. ببینید یه کادر نارنجی رنگی برای من قرار میده که این سلکت شده. اوکیش میکنیم. نگاه کنید اینجا اومد جوین اینر زد برای من، اینر جوین. بر اساس چه فیلدی؟ هنوز فیلدش رو نگاه کنید به من نمایش نمیده. من میتونم روی این دوتا دایره کلیک بکنم، باز میشه، میگه ریژن رو با ریژن برات گرفتم. خب این گزینه عالیه، ریژن با ریژن رو برای من گرفت. اینجا دارید ببینید که جوینر رو برای من برقرار کرد. حالا میایم پایین ریزالتش رو با هم دیگه میبینیم از این بخش. خب نگاه کنید من یه جوین فیزیکالی زدم اینجا و دارید میبینید ریژن با ریژن. اگر بخوام میتونم حذفش بکنم، اگر بخوام میتونم فیلد دیگه ای رو انتخاب بکنم یا میتونم چند تا ارتباط رو ایجاد بکنم. اگر خواستم از لفت استفاده بکنم، لفت رو میزنم، رایت رو میزنم و فول اوتر. نگاه کنید داستانی که وجود داره توی جوین های فیزیکال، اینر بهترین گزینه ایه که میتونید ازش استفاده بکنید. یه زمانی هست که رایت و لفت هم اوکی هستش و میتونید به اون هدفی که میخواید برسید. اما توی این جوین ها ستای بعدی شما افزونگی دیتا خواهید داشت، یعنی شما بر اساس ممکنه که توی 5000 تا رکوردت 1000 تاش به نوعی با هم ارتباط داشته باشه، لفت رایت اگر بخواید بگیرید، بقیه رو نرم افزار خودش به صورتی نال براتون پر میکنه که این میشه خودش مبحث افزونگی دیتا که زیاد گزینه جالب و جذابی برای ما نیست. اینر گزینه بهتریه. پس من اینجا یه جوین اینری ایجاد کردم که دارید میبینید. خب بسیار عالی. من کادرش رو میبندم. دقت بکنید دو تا دایره اینجا برای من قرار داد که جوین فیزیکال من این تو قرار گرفته. دوباره دابل کلیک کنم میتونم برم توش و موارد رو ببینم. دیتای منم که کامل برای من آورده. نکته بعدی که وجود داره، من میخوام یه ارتباطی بدم دوباره بیرون با یه جدول دیگه. من برای مثال پیپر رو میکشم. نگاه کنید به محض که پیپر رو میکشید میندازید یه خطی براتون ایجاد میشه. این جوین لاجیکال هستش.
یا مبحث ریلیشن بین جداولتون دوباره با مبحث پرایمری کی. اگر دقت بکنید اینجا یک علامت تعجب آلرتی برای من نمایش داره میده و پایین داره بهت میگه انتخاب کن. من از اینجا میام و گزینه ریژن رو استفاده میکنم و از سمت پیپل هم روی ریژن کلیک میکنم. به محضی که کلیک میکنی دوتا جدول جداگونه داره بهت نمایش میده، اما این قابلیت رو بهت میده که از هر دوتا جدول بتونی اطلاعات رو با هم دیگه نمایش بدی. ارتباط درستی. دوباره من میخوام ارتباط رو چک کنم، اینجا روی خط کلیک میکنم و اینجا توی پرفورمنس آپشنش شما میبینید اینجا نوشته کاردینالیتی منی تو منیه، چند به چنده، منی تو وان باید باشه. نگاه کنید منی تو منی تشخیص داد این سمت من وانه چون 4 بار فقط تکرار شده. وست، ایست، سنترال و ساوت. میبینید 4 تاست، پس میشه منی تو وان. توی وان 1 بار تکرار شده، بیشتر از 1 بار میشه منی و خیلی راحت میتونی این کار رو انجام بدی. تو بخش پایین هم میگه سیم رکورد مچ، دقیقا اونایی که مچن با هم دیگه رو فقط بیار. میتونی چیزای دیگه هم بذاری all records match، همه رکورد هایی که مچن به نوعی، فقط اونایی که برابر هستن نه. ممکنه شما توی یک فیلدی یک وستی وجود داشته باشه که بخواید اون رو هم درگیر این موضوع بکنید. بسیار عالی. اینم از جوین لاجیکال و فیزیکال. مشخصاتش رو گفتیم، کدومش بهتره برای استفاده کردن. خب قطعا بخش جوین لاجیکال یا همون ریلیشن بین جداولت که افزونه دیتا نداری ولی این قابلیت رو بهت میده که بتونی از همه فیلد ها توی همه جداولت استفاده بکنی. اینجا دوتا مفهوم استار اسکیما و اسنوفلک مشخص میشه که توی استار شما یک مین تیبل یا بریچ تیبل دارید، همه تیبلاتون رو به اون ارتباط میدید و میشه مین اصلی ارتباط دهنده جداولتون و یه بخشی به صورت اسنوفلک هستش که دونه برفیه، یعنی یک انشعابی بیشتر از اون موضوع گرفته شده، یعنی یک انشعاب عقب‌تر هست. حالا نکته‌ای که وجود داره اینجا جوین فیزیکال و لاجیکال رو دارید میبینید توی حالت استار به صورت ستاره‌ای، یعنی من اگر بیام ریترن هم قرار بدم اینجا و بتونه جوین نمایش بده، نگاه کنید من اگر چند تا جدول دیگه هم داشتم و به این جدول اوردرزم وصل می‌کردم حالت استار داشت. اما اگر من بیام یک جدول دیگه به پیپل اضافه کنم و انشعابش بیشتر بشه، اون مبحث میره روی مبحث حالت مدل داده‌ای اسنوفلک، دونه برفی میشه، انشعابات بیشتر میشه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.